شعله‌های آتش. خلاصه اینطوری. زینب بیا عزیزم، این چایای ما رو عوض کن. دخترم اینطوری از دست ما فرار نکن. اومدم. زینب جان چی شده؟ چرا ناراحتی؟ نه من ناراحت نیستم. این بچه ها با این کارا سرشونو به باد میدن. داری چی میگی زینب؟ سر کی به باد میره؟ نه بابا چیزی نیست. کجا میری دخترم؟ به خدا اگه نگی دیگه باهات حرف نمیزنم. راستش رویا و جمره. خب چی شده؟ عمر و رویا دارن ازدواج میکنن. خب هرچی خیر باشه. خیر باشه؟ چی داری میگی خاله سحر؟ اینا باید از این محله برن. چرا دخترم؟ چون کم مونده بود اوزان بمیره. داری چی میگی؟ چی؟ اوزان؟ به خدا الان خوبه. چیزی نیست. اوزان؟ نه من باید برم. راستشو میگم به خدا خوبه. راستشو میگم با اسلحه شلیک کردن اومن نجات داشته. در الان هر دو تاشون حالشون خوبه. خاله سحر به خدا چیزی نیست. حالش خوبه. راستشو میگم. یکم آب بیار. اوزان چی کار داری میکنی؟ اوزان باشه. سحر جان خواهر سحر ببین چی میگم، چیزی نشده، خوبه. میخوای کلونیا بیار زینب؟ یا آمبولانس میخواستم سریع لطفا جونم. خواهر الو چیچک؟ چی؟ چطوری شد؟ خاله سحر مریض چشه؟ مشکل قلبی داره، نبضش ضعیفه، فشارش پایینه، سکته قلبی کرده. جواب بده دیگه. شما فامیلشون هستی؟ بله منم. چی شده؟ بعضش چطور؟ سکته قلبی کرده. با من بیا. باشه. چی میخوای؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ تسلیت میگم. منم دیوونه کردی. میخوام ببینمش. گم شو بیرون. جمره الان اصلا وقتش نیست. ببین اسکندر، میفهمم داغ داری، اما تا نبینمش باور نمیکنم. میخوام چلبی رو ببینم. تو کی هستی؟ به چه حقی میخوای ببینیش؟ به چه حقی لطفاً از اینجا برین. رویا الان وقتش نیست. برین. باشه آروم باشه. باید ببینمش. نمیتونم. باید ببینمش. باور نمیکنم. مامان آروم باش لطفاً. باید ببینمش. بله زینب. برن بیرون. چی؟ دیگه نمیتونم تحمل کنم. چی شده؟ باشه الان میام. چی شده داداش؟ مامانم سکته کرده. یعنی چی؟ خوبه؟ وضعیتش چطوره؟ خوبه؟ بردنش بیمارستان. از زود باش بریم. باشه تو اینجا بمون. نه منم میام. باشه. خیلی خوب بهمون خبر بده. شما گمشین بریم. مامان آروم باش. خدایا بسته. از اینجا ببر. نمیخوام ببینمش. نمیخوام اینجا ببینمش. باید ببینمش. میبینیش. باید ببینمش. ببرینش. دارم دیوونه میشم. کرکت خان، من میخوام چلبی رو ببینم. امکانش نیست. خب شما میتونین ببینینش؟ دیدم. خودکشی کرده. متاسفانه مرده. مرده واقعا؟ الان خوشحالی؟ پسرم به خاطر تو مرد.
به خاطر تو مرد. از اینجا گم شو. ببین این تویی که قاتل پسرتی. تو از پسر خودت یه هیولا ساختی. تو این دنیا نتونست جزای کارشو ببینه. امیدوارم اون دنیا تقاص پس بده. لاشخور. حالا چی میشه؟ مامانش میخواد فوراً کارهای کفن و دفنش انجام بشه. تا جایی که من فهمیدم چون خودکشی کرده خجالت میکشه. این دیگه چه طرز فکری؟ تعجب نکردم. میخواد تا جایی که میشه بی سر صدا باشه بدون اینکه مطبوعات بویی ببرن. باید تسلیت بگم یا نگم نمیدونم. واقعا نمیدونم. منم. شب بخیر. ممنون. شب بخیر. باورم نمیشه. گیر نده. اومدی تسلیت بگی؟ جمره به خدا به خاطر چلبی نیومدم. میدونم چیچک میدونم. به خاطر اسکندر اومدی. آفرین. برات متاسفم. چیچک تو؟ نتونستم خونه بمونم. اومدم اینجا. خوب کاری کردی. زینو اوزا چطوره؟ نمیدونم بردنش چیزه اتاق عمل. آخه یه دفعه چرا اینطوری شو؟ چیزه. حرف بزن زینو. اوزا من فکرشو نمی کردم. معذرت میخوام. فکر چیو نکردی؟ چیزه. به مامانم گفتی بهم شلیک کردن؟ ها؟ آخه دختر برای چی این کارو کردی؟ خیلی معذرت میخوام. چرا این کارو کردی؟ میخوای بگم چرا این کارو کردی؟ ما رو دیدی بهمون حسودی کردی رفتی ارثتو سر اون بیچاره خالی کردی. الان چی گیره دومن؟ باشه عمر الان جاش نیست. کافیه. معذرت میخوام. واقعا که زینب این چه کاری بود؟ کافیه عمر کافیه. ای خدا. از اینجا برو جلو چشم نباش وگرنه یه چیزی میگم دلت میشکنه. عمر اینجوری عمر؟ آره زینب اینجوریه. زود باش برو. بیشتر از این حرف نزن. باشه برو. اوزا قسم میخورم نمیدونستم. قسم میخورم نمیخواستم اینطوری بشه. قسم میخورم. منو وایساده حرف میزنه. زینب میشه بری. نمیخوام اینجا باشی. زود باش برو. گیری کردی ما. Yaşlandım. Dünyayı serdiler avuçlarıma, istemedim. Yıldızlar döküldü saçlarıma, silkeledim. Yalnızdım. Tek bir kurşunla bir savaş alanında. Ben de kendimi öldürdüm onunla. Bak ne kaldı ellerimde, hiçbir şey yok yüreğimde, her şey bomboş, yok gözümde, kapkaranlık her günüm. Ne yazık, gözlerim parlardı zifiri karanlıkta.
Şimdi beni göremezsin gün ışığında. Arsızdım, hiç yarın yokmuş gibi bir inançla. Ben de kendimi öldürdüm onunla. Bak ne kaldı ellerimde, hiçbir şey yok yüreğimde. Bak ne kaldı ellerimde, hiçbir şey yok yüreğimde. Her şey bomboş, yok gözümde. تا چند روز دیگه کاملا خوب میشه. بلا به دور باشه. با اجازه. ممنون. ممنون. بلا به دور. ممنون. میخوای برات بالش بیارم؟ همینطوری خوبه. خاله جون میخوای توی کم استراحت کن، ما بیرونیم، اگه چیزی خواستی همینجا. بلا به دور باشه خاله سحر. ممنون دخترم. خب ما دم دریم. باشه. جمره بمونه. باشه. شما بریم، من میام. باشه. خوبی؟ خوبم ممنون. خبر رو شنیدم. تسلیت میگم. اما این تو رو یادته به من یه قولی دادی؟ چه قولی؟ گفتی هیچی بین من و اوزان اتفاق نمیفته. یادت میاد؟ بله یادم اومد. خوبه. سر قولت میمونی؟ سر قولم هستم. ببین جمره، بلاهای دور و بر تو تمومی نداره. یعنی شوهرت میمیره، مادرش شروع میکنه، داداشش یه داستان دیگه درست میکنه، همشون میفتن دنبال انتقام. تا وقتی اوزان با تو باشه نمیتونه آرامش داشته باشه. تو هم مادری، میدونی به خاطر بچه هم جون میدن هم جون میگیرن. جمره، منم فقط اوزانو دارم. میدونم. منظورم اینه که مرگ چلبی تو رو امیدوار نکنه. دست از سر پسرم بردار. سحر خانم، درک میکنم، ناراحتین، میترسین، اما در حق منم بی‌انصافی نکنین باشه. ببین، فقط یه چیزو میدونم، اوزان مناسب تو نیست، تو هم مناسب اون نیستی ها. چون تو زن مطلقه هستی، بچه داری و چیزایی که باید تو زندگی تجربه میکردی و کردی. اما پسر من جوونه، خیلی جوونه. ببین با بچه اومدی به ما پناه آوردی، در خونمو به روتون باز کردم. اما شما مناسب هم نیستین جمره. چلبی زنده بودم مناسب هم نبودی. نمیشه، فراموشش کن. اگه هنوزم میخوای تو محله ما زندگی کنی، از اوزان دور بمون.
قول بده. قول میدم. اما این کارو به خاطر شما نمی کنم. به خاطر اینکه مناسب هم نیستیم هم نمی کنم. این کارو می کنم چون میدونم حتی مرده چلبی هم میتونه به اون آسیب برسونه. چون اوزانو خیلی دوست دارم ازش دور میمونم. چیزی نمیشه. نگران نباشی. بازم بلا به دور. جمره بلا به دور باشه. من میرم رستوران. جمره چیه اوزان؟ چیه؟ مامانم چی گفت؟ هیچی. جمره میشه وایسی لطفاً؟ چی بهت گفت؟ به عنوان یه مادر حرفایی که باید میزد و زد. منم بهش حق دادم. فهمیدی؟ یعنی چی؟ شما در مورد زندگی یکی دیگه میتونین تصمیم بگیرین؟ در مورد زندگی کس دیگه ای نه. من در مورد زندگی خودم تصمیم گرفتم. جمره چلبی مرده. همه چی تموم شد. اوزان یه چیزی بهت بگم. من خسته شدم. ببین باشه درکت میکنم اما مامانم الان مریضه. خسته شدم. دارم میگم خسته شدم. دوبله شده در نمیخوام. استودیو جم. دیگه نمیخوام اینقدر تحت فشار باشم. یکم با چلبی فرق داشته باش. چلبی؟ آره چلبی. اونم زبون نفهم بود. تو هم حرف حالیت نمیشه. از من دور باش. باشه خوبه. چی شده؟ نمیدونم الان میفهمیم. موزون اینجا چه خبره؟ واسه دیدن شما اومدن دشمنم نمیدونم. نه بابا چه خبره؟ دارم میاد. زود باشیم بچه. رویا خانم خبرها میگن که شما دارین ازدواج میکنین. چطوری فهمیدی؟ رویا خانم این خبر درسته؟ میخوایم با یه بازاری ازدواج کنیم؟ آره آبجی مگه چیه؟ میشه یه توضیح بدین؟ میشه یکم توضیح بدی؟ میشه برامون توضیح بدی؟ چی بگم؟ رویا خانم خبرها درسته؟ دوستان لطفاً اجازه میدی داداش؟ رویا خانم یه توضیح بدین. کنین. میشه لطفاً جواب بدین؟ رویا خانم اگه جواب بدین ممنون میشیم. رویا خانم لطفاً. اینا از کجا اومدن؟ چه میدونم منم الان دیدمشون. تو رو خدا میبینی چی میگه؟ میخوای با یه بازاری ازدواج کنی؟ نمیفهمم این حرفا چیه رویا جون نمیفهم. به من چه ربطی داره؟ تو نتونستی بهشون بگی آره بازاریه دلم میخواد با یه بازاری ازدواج کنم. میگی چی بگم؟ تعجب کردم. بابا تو رو خدا بی خیال رویا. چی و بی خیال واقعا که جدی نگرفتی که؟ باشه رویا کشش ندی. کجا؟ بازار. آخه من یه بازاری هم میرم وسیله بخرم بفروشم واسه یه لقمه نون عیزم. عمر میشه یکم حرف بزنیم؟ چرا برای من قیافه نه گرفتی؟ من قیافه نمیگیرم دارم رو و راست بهت میگم. معلومه که تو این خبرها رو پخش کردی. میشه توضیح بدین؟ لطفاً یه توضیح بمونه. باشه برادر میگم. بفرم. من عمر آتایجی ام. بله. بی کس و کار بزرگ شدم. این مغازم مال منه. وسایل دست دوم میفروشم. از این کار من اصلا خجالت نمیکشم. درسته که میخوایم با رویا خانم ازدواج کنیم؟ بله درسته. کجا با هم آشنا ازتون شدی؟ ممنونه. دمت گرم. به سلامت. ببخشید ازدواج کنیم میشه توضیح بدی؟ سرنوشتی که یه بازاری و لایق رویا ایلدری میدونه با ما چه کارا که نمیکنه. باورم نمیشه وای.
ممنونم، من خودم میرم. البته خانم، چشم. دیر کردی مامان. برای آینده خانوادم، به خاطر ما، به خاطر گانش، به خاطر دخترت. تو هم منو ترک کردی. تو هم از من گذشتی. من فقط دارم سعی میکنم همزمان از همه چی محافظت کنم، حتی تو. میخوای سالها تو زندان بپوسم؟ چلبی، تو حرفایی که من بهت میگم و انجام میدی، منم تو را از اینجا میارم بیرون. اگه همه جرما را قبول کنم یه عمر اینجا میمونم. به هر حال به خاطر قاچاق میمونی. وکیلا میگن 20 سال برات حبس میبرن. خب به حرفام گوش بده. من هر چی میگم همون کارو میکنی. اول باید کاری کنی ببرنت بیمارستان، بعدشو بسپار به من. تو یه زن فوق‌العاده‌ای. بیا زود باش. یه وقت نمرده باشه. یواش یواش. بدو. نبضش خیلی ضعیفه. به رئیس خبر بدین. باید ببریمش بیمارستان. زود باشید. بدو. چلبی خان، یکم دیگه تحمل کنید. آمبولانسی که برای شما ردیف کردیم الان میرسه. همه چی داره طبق نقشمون پیش میره. اینو به سرم چلبی خان تزریق کنیم. برای مدت کوتاه باعث میشه قلبش ایست کنه. میتونین این کارو بکنین؟ برای مدت کوتاه تاثیر میذاره. برای همین بهتر زمانی که شما اومدین این کار انجام بشه. منم کاری میکنم که پلیسا از این وضعیت خبردار نشن. ببینین آقای دکتر، حتی یه نفرم نباید به این قضیه شک کنه. نگران نباشین، همه چی طبق نقشه پیش میره. اما پلیسا میخوان که چلبی رو ببینن، مگه نه؟ دارو رو که تزریق کردین من همون موقع پلیسا رو خبر میکنم. قبل از اینکه تاثیر دارو از بین بره کاری میکنم که پلیسا اونا ببینن.
هیچ کس نباید از زنده بودن چلبی با خبر بشه. اصلا نگران نباشین، بهتون قول میدم. دیر کرده. تا انگار متوجه شرایطمون نیستی. راستش اصلا نباید می اومدم اینجا، اما خواستم ببینم حالت خوبه. خوبم، عالیم. حتی یادم نمیاد تو زندگیم اینقدر خوب بوده باشم. به جای اینکه شکر کنی داری مسخره بازی در میاری؟ مسخره بازی؟ حالا روزمو نمیبینی؟ من انداختی اینجا کافی نبود درم روم قفل کردی. به خاطر امنیتتی. فقط کافیه یه چند هفته صبر کنی، همه چی درست میشه. چطوری؟ دنبال یه راه امن هستم که تو رو بفرستم خارج از کشور، اما این الان غیر ممکنه. یه چند هفته زمان میبره. تو این مدت همه اتفاقاتو فراموش میکنن. یعنی چی؟ من به خاطر این از زندان اومدم بیرون ها؟ تا منو بفرستین خارج؟ پس چه فکر کردی چلبی؟ راه دیگه ای نداری. راه نجات دیگه ای نداری، میفهمی؟ همه چی تموم شد. اصلاً تا گنش و جمره رو نگیرم از گنش و جمره دور میمونی. اصلاً هیچ کس نباید بدونه تو زنده ای. نه، زندگی بدون اونا برای من هیچ معنی نداره. باشه، پس درو باز کن. برو خودت با چشمای خودت ببین. بودو برو پیش جمره، پیش دخترت. میدونی وقتی از این در بری بیرون چی میشه؟ تو رو فوراً برمیگردونن زندان. دیگه نمیتونی رنگ آفتابو ببینی. مخفیانه این کار رو میکنم. نیازی نیست بیرون باشم، آدم دارم. نیازی نیست خودم کاری بکنم. کدوم آدم چلبی؟ آدمی مونده؟ عدنانم زندان. جز اونم کسی رو نداشتی که مورد اعتمادت باشه. اصلا گیرم آدم پیدا کردی. چطوری میخوای بهشون اعتماد کنی که تو رو تحویل پلیس ندن؟ اصلا اینا هیچ. از کجا میخوای پول پیدا کنی که به اونا بدی؟ فکر کردی میتونی به حسابات دسترسی داشته باشی؟ اصلا اینا هم حل شد. گیریم به گنش و جمره رسیدی. بعدش میخوای چی کار کنی ها؟ چطوری میخوای با اونا زندگی کنی؟ کجا میخوای بری؟ من یه راهی پیدا نمیتونی پیدا کنی. شاید قبلا میتونستی. اون موقع چلبی کایابیلی بودی، فرماندار سابق، مرد بزرگ تجارت، وارث خانواده کایابیلی. اما دیگه نیستی چلبی، نیستی. تو دیگه مردی.
اسکندر خوبی؟ نمیدونم. اون چیه؟ قلمه داداشم همیشه همراهش بود. حتی وقتی من رئیس هیئت مدیره شدم این قلمو برای اینکه نشون بده که اون صندلی متعلق به خودشه به عنوان یه پیام فرستاده بود. دیگه هیچ کدوم از اینا اهمیتی ندارن. دیگه هم همه یه صندلی خالیه. رو هر کدوم که دوست دارم میتونم بشینم، البته اگه بتونم و اینکه بخوام. چرا این حرفا رو میزنی؟ بعد از این همه بلاهایی که سرمون آورده هنوزم؟ درکت میکنم. دوبله شده چلبی هر چقدرم کارای وحشتناک کرده باشه بازم داداشته. اما نمیتونی درک کنی که چرا برای مردنش ناراحتم؟ فکر کنم این برام سواله که مگه میشه یه نفر از مرگ کسی ناراحت بشه که زندگیشو نابود کرده؟ من ناراحت نیستم. فقط چی؟ من بدون پدر بزرگ شدم. داداشم برام پدری کرد. قبول، پدر خوبی نبود. همه یه کارایی منو کوچیک میکرد و همیشه منو نالایق میدونست. اصلا این که منو نالایق میدونست هیچی. منو آدم حساب نمیکرد. نمیدونم چرا این کارو میکرد. کلاً منو یه آدم بی عرضه میدونست. برای تجارت، برای سیاست، یا حتی به عنوان آدم. یا اینکه منو لایق این نمیدونست که داداشون باشم. اصلا مهم نیست که چه فکری میکرده، جدی میگم. شاید الان دیگه مهم نباشه. درسته چیشک، اعتراف کردن این خیلی سخته، اما من هر کاری کردم برای این بود که خودمو بهش ثابت کنم. میخواستم اون ببینه که دارم موفق میشم. تنها هدفم این بود که خودمو به داداشم ثابت کنم. ببین، من اینجا از اون چیزی که بودم قوی ترم. خیلیم باهوشم. دیگه مثل قبل بی‌عرضه نیستم. چقدر مسخره است، نه؟ مسخره نیست، ولی ناراحت کننده است. ناراحت کننده است، آره. اما شرایطی که الان دارم بیشتر ناراحت کننده است. منظورت چیه؟ من دیگه هیچ هدفی ندارم چیشک. من به خاطر مردن داداشم ناراحت نیستم. اما بعد از این چی کار کنم؟ چون اینو نمیدونم ناراحتم. پسرم، ببین من همه چی رو ردیف میکنم. یه قایق کوچیک و مطمئن پیدا کردم با یه کاپیتان مطمئن. میری جزایر یونان، بعدش هم اروپا. بعدش چی میشه؟ یه زندگی جدید برای خودت میسازی. به عنوان یه آدم جدید زندگی میکنی. همه چی رو از صفر شروع میکنی. یه هویت جدید. چلبی، ببین این آخرین شانسته.
یا این کارو میکنی یا اینکه اینجا مثل یه موش تا آخر عمرت گیر میافتی چلبی. خسته نباشی. ممنون. بپا نفتی نشی. میری بازار؟ آره مگه کارم همین نی؟ میرم وسیله میخرم از اونجا میرم بازار میفروشمشون. دقیقاً. اما من تو خبرها دیدم به خاطرش کلی سر و صدا به پا شده. جدیدن مثل که به خبر علاقه‌مند شدی نه؟ خب آدم وقتی تو خبرای آشنا میبینه نگاه میکنه دیگه. اگه هر کس سرش تو کار خودش بود دنیا قشنگتر میشد نه؟ داداش جون اینو میبندی؟ سلام علیکم. به به عمر خوش اومدی. چطوری؟ ممنون. تو چطوری؟ خوبم. عجله دارم به کارمون برسیم. باشه داداش اینو که میخوام. باشه. خب اینم بده. این دوتا هم قیمتاشونو برام. باشه. دیگه ببین اینم چیز قشنگیه. راستش اونو فروختم داداش. فروختی؟ آره فروختم. ای بابا دیر کردم. متاسفانه. بله خب زود باید بیاین سر کارتون عمر خان. همین خانم محترم این گلدونو خریدن. فکر کردی منتظر تو میمونم؟ بیا دیگه نمیخوام. یه قاشق دیگه بخور ماما. نمیخوام سیر خیلی شدم. کم خوردی. یه قاشق دیگه. نمیخوام. مامان قراره اینطوری باشه؟ نمیخوای تو چشم نگاه کنی؟ معذرت میخوام. واقعا معذرت میخوام. ازت مخفی کردم. بهت نگفتم اما چون میدونستم قراره اینطوری بشه نگفتم. مامان میشه بهم نگاه کنی؟ میشه یکم منو درک کنی؟ ها؟
وقتی با هم قهر میکنی انگار کل دنیا رو سرم خراب میشه. من با تو قهر نیستم. از دستت عصبانی شدم، اما این عشق به بچه است. تو اینو نمیفهمی. بچه که بودی با داداشت بیرون بازی میکردین، بعد با زانوی زخمی میومدین خونه، یادته؟ بعدش وقتی میدیدم زخمی شدی، بدجوری از دستتون عصبانی میشدم. بعدش ما رو تنبیه میکردی، در رو رومون قفل میکردی، نمیذاشتی 3 روز بیایم بیرون. اینم یه همچین چیزیه، با اون هیچ فرقی نمیکنه. باور کن، درکم کن. بازم ازت عصبانی میشم که یهو بلایی سرت نیاد. از داداشت محافظت نکردم. اگه یه بلایی هم سر تو بیاد، دیگه این نفسی که میکشم چه فایده ای داره؟ پسرم، من چیزیم نمیشه مامان، واقعا چیزیم نمیشه. نترس، باشه، کافیه تو خوب باشی. خب دیگه خودتو خسته نکن، یکم استراحت کن. ببین اینا قلابیه، شبیه اینا زیاده، مثلا شبیه اونه اما اصل نیست، فهمیدی؟ ببین این اورجیناله، قشنگه نه؟ قیمتش چنده؟ برای تو 100 میزنم. 70. میخواستی بگه 70. باشه عمر، اما اونم به خاطر تو. ممنون، زنده باشی. ممنونم. پس این کارو بکنیم داداش، تو اینا رو بسته بندی کن، بذاریم پشت ماشین، به بچه‌هام بگو کمک کنن. خب همین الان صداشون میکنم، شما برین. ممنون، دمت گرم. این خوشگله نه؟ خب چی خب؟ چیزایی که خریدیم بار وانت میکنیم میریم بازار؟ امروز تعطیله. باشه. میخواستی جایی بری؟ میریم، اما چون من نمیتونم تنهایی برم باید با هم دیگه بریم. باشه عشقم، منم دارم همینو میگم. کجا میخوایم بریم؟ برای تاریخ عقد. چیه؟ نکنه دختر تاجر معروف و برازنده خودت نمیبینی ها؟ اینو ببین تو رو خدا. مگه تو نمیگفتی همه چیمون باید به هم بخوره؟ خب منم مثل تو هم، کارمون که مشخصه. اما اگه تو هنوز میگی من یکم تردید دارم. من هیچ تردیدی ندارم، دستتو بده بگیرم. باشه بریم، اصلا خرابکاری نمیکنم، قول میدم. پس مغازه رو میبندیم، مستقیم میریم تاریخ عقد رو مشخص میکنیم. لطفا وقت تلف نکن، لطفا این دفعه بدون هیچ مشکلی اینو حلش کنیم. باشه بریم. داداش ما رفتیم بیرونی. bildim var üstü 100 metre kar İzi kalıyor birikiyor her şey saklı Çirkinlikte güzele uçtum adım yan Derdine yan bil kuşun kanadından Nasıl güzel üzülüyorum bazen gece bir vitrine bakar gibi Kalbimde fay attım Ah benim hayatım Doldurdum boşalttım Yine ازدواج میکنی Kalbimde fay attım Ah benim hayatım Ölçtüm biçtim tarttım Hiçbir yere sığmıyor Kimseye zorlamadan gönlün ayarıyla oynamadan Olsun dedim olmadı Sen ve ben
geliyor. Kendim çalar oynarım, yan derdine yan, bil yerinde taşlardan. Nasıl güzel üzülüyorum bazen, süs çiçeği koklar gibi. Kalbimde hep hayattım, ah benim hayatım. Doldurdum, boşalttım, yine eksik kalıyor. Kalbimde hep hayattım, ah benim hayatım. Ölçtüm, biçtim, tarttım, hiçbir yere sığmıyor. Kalbimde hep hayattım, doldurdum, boşalttım. Kalbimde hep hayattım, ah benim hayatım. Hiçbir yere sığmıyor, hiçbir yere sığmıyor, hiçbir yere sığmıyor. شده دام استودیو جن